به نام خداوند بخشنده و مهربان. السلام علیکم بینندگان محترم، دوستان عزیز. یک شعر از ایجادیات خودم میخوام پیشکش شما کنم. اهل این دهر. مرد عاقل را نباشد کینه و گرد و غبار، صافی قلب را ز بحر بیکنار آموختم. قصه از دهر گر بخواهی تا به آخرش کی دید، صبر و طاقت هم بزرگی را ز سنگ آموختم. یک نظر بین ما به گلزار خار باشد همنشین، سوخته لخت جگر را از تفنگ آموختم. مهربانی و محبت را به دل پروردم، شیوه مغز سخن را از پدر آموختم. جاده صاف را بجوی که تا به آخر صاف است، لحظه های در غنیمت از کفن آموختم. عمر جاوید نیست نمانیم تا ابد روی زمین، رنگ زردی بوستان را از خزان آموختم. شاکری اهل ادب باش تا پند بگیرند دوستان، این ادب را از نصیحت های پیران کهن آموختم. گر بدیدی پیری بر جای زحال پرسجو کن، گردن کج چشم پر آب ترس از مرگ دیده ام. تا دمی مرگ خاک راهی دوستان باش عبدالحمید، هر کی باشد اهل این دهر آخر مهمان دیده ام. خدا نگهبانتان باشد هموطنان عزیز.